بسم الله الرحمن الرحیم. شبنم مدبری هستم، نویسنده کتاب شکوه دیدار و تجربه گری که یک سفر ماورایی داشت و اینها رو من سعی کردم که در کتابم بیارم، ولی به خاطر اینکه عزیزان دیگه‌ای هم بتونن از این تجربه استفاده بکنن سعی کردم که با شما عزیزان اینها رو به اشتراک بذارم. من سال 68 در خانیاباد نو تهران که معلم بودم، معلم آموزش پرورش بودم، منطقه 19 کار میکردم و شب یلدا بود. دقیقا یادمه، پنجشنبه شب یلدای سال 1368. از مدرسه که تعطیل شده بود برمیگشتم خونه و مجبور بودم که سرویس سوار بشم و سرویسمون شب دیر اومده بود و من و همکارام اونجا بودیم تا سوار سرویسمون بشیم بریم خونه هم. یک ماشینی با سرعت به سمت من میومد اونجایی که من با همکارام ایستاده بودم و من یک لحظه این ماشین رو نگاه کردم. یکی انگار از درونم گفت که این ماشین رو به دقت نگاه کن و من این ماشین رو نگاه کردم و بعد صورتم رو برگردوندم سمت همکارم که داشتیم با هم صحبت میکردیم. دیگه یک آن احساس کردم که توی مسیری توی خیابون دارم کشیده میشم روی زمین و اون لحظه بودش که من بدون اینکه بدونم این ماشین با سرعت خیلی زیادی به من زده بود متاسفانه و منو اون طرف خیابون پرت کرد. پاهم یعنی کفشام سر خورد و من چیزی که یادمه این که اون ور خیابون افتادم زمین. بعد همکارام اومدن بالا سرم جمع شدن و همشون وقتی نگاه کردن منو شناختن. مدیرمون، یکی از همکاران مدیرمون بود که اومد منو شناخت و شروع کرد به صدا کردن من. بعد گفتش که این همکار منه، مدبریه، من اینو میشناسم و من اون لحظه احساس خستگی و احساس سرمای عجیبی سراغم اومد و بعد دیدم که یه احساسای خاصی در درونم، یه اتفاقات خاصی در درونم اتفاق داشت میافتاد و من سر در نمی آوردم که این چیه. این اتفاق به این شکل شروع شد. من اول احساس خستگی کردم، بعد احساس خواب‌آلودگی کردم. تو این احساس خواب‌آلودگی یکی همش تو وجود من میگفتش که درونتو نگاه کن، درونتو نگاه کن. یه صدایی از درونم میومد، از بیرون نبود، از درونم بود و به من میگفت که درونتو نگاه کن. نمیدونم چرا این صدا میومد و از این طرف هم همکارام با هم صحبت میکردن. همکارام وقتی که من تو بغل یکی از همکارام که احساس میکردم سرم چقدر سنگینه، یکی از همکارام منو بغل کرده بود، به من هی اصرار میکرد و منو تکون میداد، میگفتش که نخواب و من برگشتم گفتم ولی من خیلی خوابم میاد. گفت نه نخواب. هی منو صدا میکرد. یکی هم از درون به من میگفت که بخواب. من بین نخوابیدن و خوابی که این درون من میگفت من گرفتار شده بودم. میخواستم نخوابم، میدادم خیلی خوابم میاد و به هر حال یه چند دقیقه، من نمیدونم حالا چند ثانیه طول کشید، چه زمانی طول کشید، ولی من شاهد این اتفاقات بودم. این که بدنم لحظه به لحظه داشت به اصطلاح لخت‌تر میشد و دیگه اصلا نمیتونستم بدنم رو مدیریت بکنم که نخوابم. یه دفعه که چشمم که باز بود، چشمم نیمه بسته شد و بعد یه نگاه کردم به درونم. یکی از درون من بلافاصله برگشت گفتش که شهادتین تو بگو، داری میمیری. و من اون لحظه فقط تنها کاری که کردم برگشتم گفتم اشهد ان لا اله الا الله. بعد برگشتم بازم گفتم اشهد ان محمد رسول الله. اینو همکارام شنیدن، شروع کردم به داد و فریاد. وای این داره میمیره، نذارید بخوابه، وای این داره میمیره، داره شهادتین میگه. و بعد این بنده خدا خیلی ترسیده بودن. مطمئنم که خب بنده خدا حتما دست پاشون هم گم کرده بودن و اینا چند نفری منو دیگه تکون میدادن که تو خدا مدبری نخواب. ولی همزمان که چشم داشت بسته میشد من دیگه درونم رو بهتر میدیدم. یک دفعه دیدم یک چیز سفیدی مثل یک یه دایره نورانی توی بدن من، توی معده من. احساس کردم از پشت معده‌ام یه جعبه کوچیک، یه باکس کوچیکی داره باز میشه. من خود این باکس رو انگار شبیه یه جسم کوچولویی میدیدم توی معده‌ام، پشت نافم اون قسمت میدیدم. اما از اونجا دیدم یه چیز گرد نورانی شروع کرد به چرخیدن
و بعد شروع کرد به صحبت کردن و بعد نگاه میکردم میدیدم هر چقدر این شعاعش بیشتر میشه سرعتش داره بیشتر میشه و همینطوری دور معده‌مو رو گرفت اومد بالاتر. اون صدا از درون به من میگفت چشماتو ببند و من همکارامم نمیذاشتم من چشمامو ببندم. میخواستم بخوابم چون خیلی خوابم میومد، نمیتونستم من مقاومت بکنم ولی منو نمیذاشتن که من بخوابم. و این چیزی که من میگم این درونم رو وقتی نگاه کردم دیدم همینجوری شعاعش بیشتر شد، نورانی تر اومد بالا. بعد شروع کرد دور قلبم رو گرفت با همین شعاعی که میگم میچرخید اومد بالا دور گلومو گرفت و چشمای من که داشت بسته میشد یک دفعه اون صدا به من گفت و من برگشتم گفتم اشهد ان امیرالمومنین علی ولی الله. اینه که گفتم. بعد دیدم یه دفعه دور دهنمو گرفت و تمام این وجود من رو این جسم موجودیت سفید تمامش رو پر کرد و بعد دیدم یه چیزی از دهن من اومد بیرون. وقتی که این اومد بیرون دیدم این موجودیت سفید، این روح، تمام این خیابون دور منه که من خوابیده بودم افتاده بودم و همکارام اونجا بودن و بازم منو داشتن تکون میدادن، تمام اینا تحت شعاع این موجودیت نورانی قرار گرفتن. یعنی اون خیابونی که من بودم فقط وقتی که چشامو بستم دیگه من فقط این موجود سفید رو میدیدم و من متولد شدم. من روح متولد شدم. وقتی که چشمامو بستم متولد شدم. یعنی به من گفت چشماتو ببند که من متولد بشم، چشماتو به این عالم ماده ببند، بذار من بیام بیرون. و حتی با من صحبت میکرد، میگفت بذار من برم بیرون. و وقتی که من مقاومت کردم اون ثانیه‌های آخر، لحظه‌های آخر، انگار خودشو به این ور و ور میکوبید، مثل آدمی که یه جا گرفتار میشه هیچ کاری از دستش بر نمیاد، خودشو به در و دیوار میکوبه، این خودشو میکوبید به این قالب و من این رو حس میکردم. یعنی این چرخش این باعث میشد که این داشته بزرگتر میشد، بزرگ و بزرگتر میشد، دیگه تو اون قالب جا نمیشد، انگار یه چیزی رها شده بود و باید میرفت بیرون و من با نخوابیدنم نمیذاشتم این بره بیرون. وقتی که دیگه خوابیدم چشمامو بستم تازه متولد شد، انگار که برگرده بگه آخش اومدم بیرون، راحت شد، بزرگ و بزرگتر شد، انگار همه جا رو این دیگه روشن کرده بود. با اینکه شب بود، شب یلدا بود من یادمه، ولی این بزرگ شده بود، خیلی نورانی بود، خیلی روشن بود. و از اینجا به بعد تولد یک روح بود، روحی که از جسمی از یک قالبی اومده بود بیرون و آزاد شده بود. و بعد من شروع کردم به پرواز. از اونجا آروم آروم بلند شدم و پروازم به این شکل بود. اولش خیلی آروم شروع کردم به پرواز، بلند شدم و توی آسمون شروع کردم به پرواز کردم و بعد خودم رو جمع کرده بودم. یعنی روح میتونه خودش رو به شکل‌های مختلف، من اینو چون دیدم، خودش رو میتونه به شکل‌های مختلف در بیاره. اون لحظه‌ای که در درونم بود، اون لحظه‌ای که اومد بیرون و اون لحظه‌ای که من دارم پرواز میکنم، من روح اومدم الان بیرون دیگه حالا خودم رو جمع تر کرده بودم. این روحی که انقدر بسیط بود برای پرواز یه فرم دیگه برای خودش گرفت و شروع کردم به پرواز. یادمه اون جایی که من تصادف کرده بودم خانی‌آباد 9 منطقه 19 بود. من از اونجا بلند شدم تمام تهران رو میدیدم، برجای تهران رو دیدم. همینطوری اومدم از تهران خارج شدم، شهرهای دیگر رو دیدم. همینجوری که نگاه میکردم، شهرها رو نگاه میکردم، بالاتر میرفتم و سرعتمو بیشتر میکردم. یه چیزی شبیه بال زدن کبوتر رو دیدید، شنیدید؟ یه صدای خاصی داره، اون صدا رو از خودم در میآوردم و بعد صدای یه چیزی مثل جرقه که تق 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 صدا میداد. سرعتم که زیاد میشد اون تق تق صداش بیشتر میشد و بعد کلا آسمون شب رو نگاه کردم، دیدم وای چقدر راحتم، چقدر آزادم، چقدر خوبه و احساس لذت میکردم از این که خدایا شکرت از اون قالب اومدم بیرون ها.
خیلی تلاش کردم ولی اومدم بیرون، بالاخره رها شدم، آزاد شدم. چقدر خوب، همه جا رو دارم میبینم. و بعد میدیدم دریاهایی که زیر پای من. از اون بالا نگاه میکردم و سرعتمو زیاد کردم. شروع حرکت من سرعتم کم بود ولی الان دیگه خیلی اوج گرفته بودم. به سمت چپ کشیده میشدم. انگار یه جی پی اسی به من بستن، یه نقشه‌ای به من دادن اتوماتیک، من میدونم کجا دارم میرم. خب مثلا الان که ما این سال 1403 هستیم، جی پی اس و لوکیشن بر ما یه تقریبا چیز عادی شده. ولی من سال 68 این تجربه رو دارم و میتونم بگم همین سیستمی که الان توی جی پی اس هایی که میگیم، این نقشه های هوایی که میگیم، انگار توی بخشی از این روح تعبیه شده بود، انگار گذاشته شده بود این فایلش و من دقیقا میدونستم کجا دارم میرم. اصلا از هیچ کیم نمیپرسیدم، خودم تنها بودم، از کی میخواستم بپرسم. همینطوری که آسمون شب رو طی میکردم، از خیلی خیلی اوج گرفتم و بعد رسیدم به خارج از سیاره زمین. دیگه از زمین اومدم بیرون. از زمین که اومدم بیرون دیدم به به چقدر قشنگه، چه هوایی، چقدر خوبه اینجا روزه. برخلاف اونی که اونجایی که من بودم افتاده بودم همه چیز سخت بود، تاریک بود، اینجا همه چیز خیلی روشن بود و واقعا لذت بخش بود اونجایی که من قرار گرفتم. بعد وقتی که اونجا قرار گرفتم احساس لذت کردم، یه دفعه دیدم یه صدایی داره میاد. بعد برای من دارن آواز میخونن، کجایید شهیدان خدایی، بلا جویان دشت کربلایی. دیدم دارن این رو میخونن. بعد با صدای استاد ناظریان بود، شهرام ناظری. استاد شهرام ناظری اینو داشت میخوند و صدا اونقدر میپیچید، اکو میشد، یعنی اون لحظه احساس میکردم که چقدر لحظه باشکوهی برای من این لحظه، این که یک صدایی داره بر من میخونه. بعد نگاه کردم دوره برم، دیدم باید خودمم، هیچ کسی دیگه این نیستش، من تنها هستم، توی این موقعیت جدید قرار گرفتم، توی مکان جدید قرار گرفتم، برای من دارن سرودم میخونن. خب چه چیزی بهتر از این؟ بعد شروع کرد این صدا منو فوق العاده تهییج کرد. ذوق زده شده بودم ولی وقتی که این صدا رو شنیدم این ذوق من بسیار بسیار زیاد شد. بعد شروع کردم به بالا پایین پریدن. بعد با خودم صحبت میکردم، میگفتم چقدر اینجا خوبه، برو بالا برو بالا، بپر بالا بپر بالا. خودم با خودم داشتم صحبت میکردم و لذت میبردم. جایی که قرار گرفته بودم هوای بسیار مطبوعی داشت، خیلی هوای خوب، هوای سبک و بسیار روشن. این منو خیلی شعف منو زیاد کرده بود. گفتم خب حالا که من انقدر خوب میتونم بپرم، انقدر راحت شدم، آزاد شدم، خب بذار بالاتر بپرم ببینم چه خبره. بس شروع کردم به پریدن بالا. همینطوری اوج میگرفتم، این بر میپردم اون بر میپردم، سمت راست میپردم سمت چپ میپردم، پرواز میکردم و لذت میبردم از این موضوع، از اینکه هیچ کس دیگه به اصطلاح مانع من نیست. من از یک جایی اومدم بیرون، هیچ کس مانع من نیست و من بسیار لذت میبرم از این موضوع. و سعی کردم بالاتر رفتم. یه مقدار هوایی که بالاتر رفتم احساس کردم هوا فشرده تره. احساس کردم که این جایی که بودم شاید هوا لطیفتر بود، اونجا یه مقدار هوا فشرده تر بود ولی بازم میتونستم بپرم. بعد امتحان کردم، گفتم خب باز دوباره بذار بپرم بالا. خب چرا یه جا وایسم؟ من که اینقدر رها هستم، من که اینقدر آزاد هستم، اصلا چرا باید یه جا وایسم؟ بعد شروع کردم باز دوباره پرواز کردم. وقتی پرواز میکردم انگار که لذت میبردم. هر جایی که یه خورده میرفتم بالا به خودم باز میگفتم یه خورده دیگه بپر بالا، بالاتر بالاتر. میخواستم ببینم بالاتر بازم میتونم بپرم و میدیدم میتونم. و بعد از اینکه من خیلی لایه ها رو پشت سر گذاشتم رفتم یعنی بالا، اومدم یه لایه دیگر رو، انتهایی ترین لایه رو امتحان بکنم. وقتی که این لایه رو اومدم امتحان بکنم دیدم که دیگه زیاد نمیتونم برم بالا. من انگار یه چیزی مانع من شد، یه چیزی مثل یک دیوار، یک چیزی مثل لایه سنگی، یه چیزی مثل فلز، مثلا آلیاژ، فولاد، اینجوری من حس کردم
این نذاشت من از اون لایه آخری برم به سمت خلا، چون بالا سر من اون جایی که من وایساده بودم دیگه خلأ بود و من نتونستم از اونجا عبور بکنم. مجبور شدم که در همون لایه و در همون موقعیتی که داشتم بمونم و خودم فهمیدم اینجا باید بایستم. من کسی نبود که ازش بپرسم، میدونستم، آگاه بودم، دقیقاً مطلع بودم که باید دیگه بایستم و میدونستم باید بایستم، موجودی بیاد و منو با خودش ببره. اینم میدونستم و به اصطلاح اون سرعت پرواز خودم رو کم کردم که بایستم یک موجودی بیاد. یه دفعه دیدم بالا سرم شکافته شد، اون جایی که وایساده بودم بالا سرم شکافته شد و یک دنیای عجیبی دیدم، یک جهان جدید و فوق‌العاده زیبا رو دیدم. من یک جهانی رو دیدم که فوق‌العاده زیبا بود، قشنگ بود و دیدم یک راه باز شد. یعنی آسمون دیدم 2 قسمت شد، آسمون شکافته شد و 2 قسمت شد، یعنی 2 شقه شد آسمون. از این وسط دیدم که یه جاده بسیار زیبایی که یه دونه خونه توش بود. خونه که چه عرض کنم، یه قصر بود، یه قصر بسیار زیبا به رنگ سفید که از سفیدی می درخشید. من این خونه رو دیدم، بعد دورش تمام پر از شمشاد بود، پر از گل رز بود، بسیار زیبا. دیدم که اونجا خودش رو داره نشون میده و بعد دیدم که توی اون مسیر اون خونه دفعه دیدم یه دونه کالسکه، از این کالسکه‌های سلطنتی اصطلاحاً میگن، یه کالسکه هوشمند اینجوری بگیم، مثلا هیچ کسی راننده‌ای نداشت، خودش راه میرفت این کالسکه بدون اینکه راننده داشته باشه، به صورت هوشمند اداره میشد. از اون مسیر، از اون راه اومد و وایساد جلوی اون قصر سفید. این رو هم دیدم. بعد همچون که داشتم نگاه میکردم یه دفعه این قسمت خونه رو که دیدم یه منظره زیباتر از این هم باز شد و اون نور بود، به قدری زیبا بود و قدری زیبا بود. بعد از یک منبعی این نورها می اومدن، از یک جایی اینها هدایت می شدن، می اومدن به سمت اون جایی که من داشتم نگاه می کردم. من پایین تر از اونها بودم. این چیزی که می بینم، این نوری که میگم، من پایین تر از اون بودم. یعنی من موقعیتم پایین تر از اون نوری بود که دارم میگم. این نور از بالا بودش و بسیار بسیار زیبا. دنیای بسیار زیبا، شگفت انگیز. ذرات نور رو میدیدم به صورت رنگ‌های متفاوت. مثلا رنگ صورتش بسیار قشنگ، رنگ سبز بسیار زیبا. این نورها با هم دیگه ادغام شده بودن. هر ذره از این نور مسیر خودش رو میدونست. بعد در کنارش میدیدم مثلا رنگ آبی، در کنارش میدیدم رنگ سبز. اینا انگار صف وایسادن، انگار دست هم دیگر رو گرفتن، از یک جایی دارن اینو هدایت میشن، میومدن پایین در کنار هم به موازات هم دیگه. بعد وقتی که گوش دادم دیدم این ذرات از خودشون ملودی دارن، یه آهنگ خاصی از خودشون داشتن، شعور داشتن. یعنی دقیقا میدونستن که کجا دارن میرن، دقیقا میدونستن گوش به فرمان چه کسی هستن، دقیقا میدونستن چه مسیر رو باید ادامه بدن و اینا برمیگشتن، باز میرفتن اون بالا، از اونجا باز دوباره برمیگشتن میمدن پایین، دست تو دست هم دیگه. اصلا انگار اونا نمیگفتن که من قشنگترم، من صورتیم قشنگترم، من آبیم قشنگترم. نه، هر کدوم از اینها از یک مسیری عبور میکردن، میومدن پایین، جاری میشدن، میومدن پایین، دست تو دست هم، به موازات هم، و بعد باز توی این میدانی که بودن برمیگشتن میرفتن به سمت بالا. یعنی این هر لحظه، هر ثانیه، نمیدونم، اونجا دیگه زمان که معنی نداره. وقتی که نگاه میکردم به اینا دوست داشتم یه ذره از این نور بشم. حتی احساس میکردم انگار که مثلا من از این صف نور اومدم بیرون، یه جوری انگار مثلا منو بیرون گذاشتن، اینا با هم دیگه انگار دارن بازی میکنن.
مثل بچهای مدرسه که صف میبندن تو حیاط مدرسه شروع میکنن به بازی کردن، یکی توی اونا نیست بیرون از صف این داره نگاه میکنه و حسرت میخوره. من داشتم حسرت میخوردم، حسرت این که من چرا از این ذرات نور دورم، من چرا با اینا نیستم. بعد با خودم داشتم میگفتم که چقدر دوست دارم من ذره نور بشم، انگار از اینا بودم، انگار اومدم بیرون از این صف، چی کار باید بکنم که باز دوباره برم توی. و اینجوری داشتم با خودم نجوا میکردم، صحبت میکردم و اینا رو نگاه میکردم و من محو تماشای این ذرات نور شده بودم. دیگه اصلا از پیرامون خودم هیچی متوجه نمیشدم که چیه و چی نیست. و همونجا که وایساده بودم داشتم نگاه میکردم این منظره بسیار زیبا رو، یه دفعه احساس کردم جایی که وایسادم باز دوباره بالا سرم یه ناحیه دیگه، یه قسمت دیگه، یک جهان دیگه باز شد، انگار یک پرده دیگه کنار گذاشته شد. یعنی انگار این جهانهایی که من میدیدم همشون با هم دیگه در کنار هم بودن، هر کدومشون هم یک چیزی توشون بود، یه حادثه، یک رویداد عجیبی توشون بود و هر کدوم یه سیستم خاصی درشون حاکم بود. یه سیستم دیگه، یه دنیای دیگه باز شد. یه دفعه نگاه کردم دیدم از اون بالا یه موجودی پرواز کنان داره میاد به سمت من و بعد وقتی نگاه کردم به من تقریبا دور بود، همینجوری که به سمت من میومد دیدم صورتش رو دیدم خب شبیه یک انسانه. اینجوری همون لحظه از اون دور نگاه کردم، ولی با خودم گفتم چیه این دیگه چیه، نگاه کنم ببینم این دیگه چیه. ولی از اونجا من محو این نور شده بودم، اصلا یک لحظه دلم نمیخواست که از این چیزی که دارم نگاه میکنم چشم بردارم. همش دوست داشتم این ذرات نور رو نگاه کنم، پیگیری کنم، ببینم که بالاخره اینا چی میشه، بالاخره من چی میشه سرنوشتم. اون لحظه با خودم همینجوری داشتم صحبت میکردم، گفتم به هر حال چی میشه، من آیا میتونم برم پیش این ذرات نور، چقدر زیباست، چقدر. همینجوری با خودم صحبت میکردم. این موجودی که میگم دیدم به سرعت داره به سمت من میاد و بعد دیدم که صدا میشنیدم از این لایه‌ای که این موجود زنده داشت میومد سمت من پرواز کنان. من صدا میشنیدم، مثلا چیزی که الان یادمه، مثلا صدایی مثل 2 شمشیر که به هم میخورن چجوری صدا میده، اونجوری صدا میشنیدم و با خودم تعجب کردم، گفتم که خب این چیه و منتظر بودم ببینم که این موجودی که سمت من میاد چه پیامی برای من داره. و بعد اومدن دیدم که هر دقیقه که سمت من دارم میان، هر زمانی که بیشتر سمت من دارم میان بزرگتر دارم میشن. یک دفعه نگاه کردم دیدم یک موجود عظیم و جثه با یک شکل عجیبی سمت من اومد و نگاه کردم دیدم یک جفت بال به چه بزرگی، مثلا اون جایی که من وایساده بودم انگار نصف آسمون اونجا رو بالش پوشوند. بال بسیار زیبا، نازک، خیلی نازک و دور تا دورش هم حالت نور. وقتی نگاه کردم دیدم یک فرشته‌ای به سمت من اومد، از کمر به پایین دیدم که یه چیزی شبیه سفینه، شبیه مثلا یک موشک داخل اونه، ولی از کمر به بالا شبیه انسانه. یه لباسی پوشیده بود، یا بدنش یا لباسش اینجوری بودش مثل فلس، مثل پولک رو هم دیگه اینا اینجوری بود بدنش، قهوه‌ای روشن یا شبیه عسلی یا قهوه‌ای روشن و دور کمرش هم دیدم که یه دونه حالت کمربند مثل جنس چرمی دور کمرش هست. بعد دیدم اینو از سمت من اومد سمت من، همینجوری که من نگاه میکردم دیدم چقدر من کوچیکم. من که اونقدر بزرگ شده بودم توی آسمون اومده بودم قدر لذت می‌بردم، نگاه کردم دیدم که در مقابل این اندام عظیم و جثه ایشون من چقدر کوچیکم، چقدر ایشون بزرگن. شروع کردیم به ارتباط گرفتن با هم. بعد خودش رو معرفی کرد، اومد به من لبخند زد و گفتش که من اومدم که تو رو همراهی کنم، اومدم تو رو ببرم به خونت. خونم هم کجا بود؟ همون جایی که بهم نشون دادن خونه من بود. قبل از اینکه حضرت فرشته بیاد اون خونه رو به من نشون دادن و من لذت بردم از اینکه حس کردم، آگاهی پیدا کردم این خونه مال منه. حس کردم که یعنی دقیقاً فهمیدم، حس نکردم، دقیقاً فهمیدم این خونه منه و من باید برم به اون خونه برسم. و حتی فهمیدم برای رسیدن به خونم باید یه مسیر رو برم، اما خودم نمیتونستم مسیر رو برم.
من باید با یه راهنما این راه رو ادامه میدادم. ایشون اومد و خودشو معرفی کرد، گفتش که من در این سفر میخوام شما رو همراهی بکنم، با هم دیگه این مسیر رو ما میریم. و بعد با من صحبت کرد، گفت که مسیر رو ما میخوایم بریم، شما از این مسیر نباید بترسی، ما چیزهایی رو خواهیم دید که شما سعی کن که نترسی. یعنی با من صحبت میکرد. صحبت اونجا به صورت زبان نیست، اینکه شما با زبان سر بخوای صحبت بکنی اونجوری نیست. یه سیستم تلپاتیه. یعنی شما به محض این که توی ذهنت میاد میتونی جواب تو بگیری. اصلا هیچ نیاز هر زبانی هم داشته باشی، زبانت فارسی باشه، آذری باشه، زبانت انگلیسی باشه، آلمانی باشه، فرق نمیکنه. اونجا این ارتباط رو میتونی داشته باشی که بتونی قشنگ ارتباط بگیری، صحبت بکنی از طریق همین تلپاتی که گفتم. و ایشون باز به من گفتش که مسیرمون طولانیه، مسیری که داریم میریم طولانی هست و از این مسیری که داریم میریم لذت ببر، اصلا نترس، فقط سعی کن که لذت ببری. و یه دفعه دیدم منو گرفت، بعد یه دونه از این کمربندش که بسته بود به کمرش، بعد من یه دفعه دیدم که دستشو با دستش هم شبیه دست ما نبود. این دستی که میگم یه جفت بال بسیار بزرگ داشت، یه چیزی مثل دست، اینجوری اگه بگم دست ما فکر میکنیم عین دست یک انسان، یه چیزی مثل دست که از اون زیر بالشون اومد بیرون و کار دست انجام میداد. و من میگم توی صحبت ها میگم دست، منظورم اینه، قشنگ دارم توصیف میکنم این مسئله رو. و بعد دیدم که از این کمربندشون یه چیزی، یه سیمی، یه کابلی آوردن بیرون، یه چیزی مثلا مثل فیبر نوری، 2 رنگ سفید و مشکی رو انگار که با هم دیگه بافته باشی از کمرشون در آوردن. از اون کمربند یه کمربندی مثل کمربند ابزار که معمولا اینا که تو کار تاسیسات اینا رو میبندن، توش وسیله میذارن، وسایل کارشون رو میذارن. بعد دیدم یه سیم در آورد، بعد 2 رنگ سفید و مشکی و بسیار براق. این سیم خیلی براق بود. بعد گرفت دستش و منو گرفت و شروع کرد بس به دور گردنم. برای خودم عجیب بود. یه دفعه من اعتراض کردم گفتم که آیا چی کار دارید میکنی؟ یادم اینجوری اعتراض کردم چی کار دارید میکنید؟ و ایشون بدون که عصبانی بشن، بدون که کوره در برن، بدون که بی احترامی بکنن، لبخند زدن، گفتن میخوام سفر رو شروع کنیم دیگه، با هم دیگه میخوایم بریم سفرمون طولانیه. و بعد دیدم این یک سر این کابل رو یا این فیبر نوری رو بستن دور دستشون، اینجوری به این شکل محکم کردن و یه سرش هم به گردن من و یه چیز بامزه‌ای شدم. منو زد زیر بالش، گفتش که برای بار دوم به من گفت نترسی، هر چیزی که میبینی مسیر ما طولانیه، نترس، لذت ببر و اصلا حرف نزن به من. با خودم فکر کردم که حضرت فرشته داره به من میگه که نترس، لذت ببر. من خب دارم لذت میبرم، مگه چیز ترسناکی هم اینجا هستش؟ چرا ایشون هی به من تاکید میکنن، اینو میگن که نترس، جمله رو تکرار میکنن؟ اصلا چرا اینو بستن دوره گردن من؟ و با این سوال ما راه افتادیم، چون دیگه به من گفت از من چیزی نپرس تو مسیر. یعنی یه جوری داشت به من میگفت که اجازه نداری که از من چیزی بپرسی و فقط لذت ببر. و منو که زدن زیر بالشون، ما شروع کردیم به حرکت کردن. یعنی اونجایی که من وایساده بودم کره زمین بود، ما شروع کردیم به حرکت کردن. و بعد دیدم همین جوری که از زمین دور می شدیم، من یه سری اجرام سنگی رو دیدم، یعنی سیارات رو دیدم و یکی یکی دیدم به اینا ما نزدیک میشیم. به اینا نزدیک میشدیم، اینو طی میکردیم و بعد بعدی. یه دفعه نگاه کردم، دیدم در یک فضایی قرار گرفتیم که دور برمون پر از سنگه، پر از اجرام سنگیه. انقدر قشنگ، انقدر زیبا، انگار اینا رو به یه نخ، چجوری بگم، مثلا انگار دونای تسبیح رو نخ تسبیح انداختن.
اینقدر زیبا اینا توی یه دونه مسیری هوشمندانه داشتن میرفتن، این مسیر رو طی میکردن و یکی ما این سیارات رو پشت سر میذاشتیم. در یک موقعیتی قرار گرفتم، دیدم که سیارات کوچکتر یا اجرام سنگی کوچکتر دور همدیگه یه حلقه مانند، انگار دور یه چیزی به سمت یه چیزی گرایش دارن، جذب اونجا دارن میشن. این خیلی برام جالب بود. بعد اینا رنگو برن، رنگاشون با هم فرق داشت. مثلا یک رو تقریبا به رنگ زرد طلایی دیدم، یک رو تیره تر دیدم و داشتیم به سمت یک هدفی داشتیم، ما رهسپار بودیم داشتیم میرفتیم. از دور نگاه کردم دیدم یه حالت غبار، یه جای یه حالت غبار گرفته، ولی یه دونه سنگ یا یه سیاره خیلی بزرگتر از ایناست. با اینا فرق میکرد، اینا کوچیکتر بودن، ولی اونی که از دور داشتم میدیدم خیلی بزرگتر بود، یعنی چند برابر اینا بود و ما به سمت اون داشتیم میرفتیم. همینطوری که نزدیکتر شدیم دیدم چقدر زیباست این سیاره. یه سیاره‌ای که خطوط افقی روش بود و ما به سمت این داشتیم نزدیک می شدیم، نزدیک و نزدیکتر. خیلی نزدیک سیاره شدیم، نگاه کردم چقدر بزرگه. حضرت فرشته خب عظیم و جسته بود از نظر اندامش، از نظر شکل ظاهری که میگم، ولی سیاره‌ای که میگم حضرت فرشته خیلی کوچیک‌تر بود از این و ما در حاشیه از سمت راست داشتیم حرکت میکردیم و به این سیاره، به سمت این سیاره نزدیک میشدیم. همینطور که میرفتیم من لذت میبردم از اینکه اینقدر این سیاره قشنگه. با خودم گفتم چقدر قشنگه، چه خطوط قشنگی داره. همینطوری که رد میشدیم با سرعت زیاد، با اون وسیله که حضرت فرشته توش بود، گفتم شبیه چیزی مثل سفینه، مثل یک موشک. من پای ندیدم برای ایشون که بگم مثلا پای مثل ما آدما، ولی من از کمر به پایین ایشونو میدیدم به این شکل بود. من از کمر به بالا میدیدم که مثلا یه مقداری شبیه یک انسانه، اونم یه مقدار باز دوباره بال داشت، بازم با انسان فرق داشت. و با اون سرعت فوق‌العاده‌ای که ایشون وسیله‌شون بود و منم که زده بودن زیر بالشون، منم که به اصطلاح دور گردنم هم یه دونه سیم بود یا یه کابلی بود یا یه فیبر نوری بود، حرکت میکردیم. نزدیک تر که شدم دیدم که خیلی بزرگه این سیاره. نزدیک که شدم دیدم خطوط افقی روشه، خطوط افقی که انگار داشتن حرکت میکردن روی این سیاره. و بعد ما این سیاره رو آروم آروم پشت سر گذاشتیم. اومدم که دیگه این سیاره رو که رد کرده بودیم بالاتر بریم، یه دفعه حس کنجکاویم گل کرد. گفتم که بذار من یه نگاه بکنم ببینم این سیاره به این قشنگی ما اینو دیگه رد کردیم، بذار یه بار دیگه نگاه کنم. من آخه از این خیلی لذت بردم، خیلی خوشم اومد. بعد بذار یه بار دیگه نگاش کنم. نگاه کردم همینجوری پایینو که سیاره رو نگاه کنم. یه دفعه دیدم که یه دونه موجود زنده‌ای که شبیه انسان بود ولی انسان نبود، شبیه انسان بود. بعد دیدم که سن مثلا پیر خردمند، اینجوری میتونم بگم، نه خیلی پیر فرتود. موهای جوگندمی داشت، موهای خاکستری داشت، دستای بسیار کشیده، قد بسیار بلند، لاغرندام و یک ردای بسیار زیبایی تنشون بود. یه لباس، یه ردای بسیار زیبایی تنشون بود، یا لباسی که من یه چیزی که تنشون بود احساس کردم لباس باید باشه. دیدم با این دستای بسیار بزرگ کشیدهشون و قد خیلی خیلی بلند، دیدم چند برابر سیاره مشتری توی دستاشون این سیاره مشتری رو گرفته بودن و تکون میدادن. خیلی برام عجیب بود. سیاره مشتری رو دیدم یک موجودیتی، یک فرشته‌ای دارن سیاره مشتری رو تکون میدن، حرکت میدن تو دستاشون. بعد خودشون انگار اصلا تو بدنشون انگار استخون نداری، موجودی که دارن میگن. فرم اون سیاره رو به خودش میگرفت. بعد این لباسش تکون میخورد، آستیناش تکون میخورد.
یعنی باد تولید میشد و آستین تکون میخورد و بعد دیدم موهاش تکون خورد. موهاشو از وسط باز کرده بود، از فرق سرش از وسط باز کرده بود و تا روی شونش بود و بسیار از دور که نگاه میکردی یک اباحتی داشت، یک هیبت و یک اباحت عجیبی داشت و این سیاره رو دیدم اینجوری تکون داد. این خیلی برام عجیب بود و صدا از خودش تولید میکرد. من نگاه کردم یه خود پایین‌تر دیدم زیر سیاره مشتری 2 چرخدنده است. 2 چرخدنده به رنگ طلایی، یکی بزرگتر یکی کوچکتر. این فرشته، این نگهبان سیاره مشتری که اینو تکون میداد، حرکت میداد، اون چرخدنده هم حرکت میکردن. یه دونه حرکت از سیاره مشتری، یه دونه حرکت اون چرخدنده ها بود. چرخدنده ها صدا تولید میکردن و توی اون فضا میدیدم که صدا تولید میشه، صدای چرخدنده ها از یه طرف، صدای این موجود هم از یه طرف. بعد اینها با همدیگه ادغام میشد در یک فضایی که خالی بود. یه فضای خالیه. من اینجوری میدیدم که این فضایی که ما داریم میریم، صداهایی که میاد اکو میشد. فضای عمیق تو خالی، اینجوری حس میکردم و من خیلی این صحنه خیلی برام من عجیب بود. بعد باز همینجوری داشتیم ادامه میدادیم که سیاره مشتری رو دیگه به اصطلاح تموم بکنیم. من باز حس کنجکاویم گل کرد. اومدم نگاه کنم بازم یه دفعه یه چیزی روبروی این سیاره مشتری منو به خودش جلب کرد. نگاه کردم دیدم که یک دوربین بسیار بزرگ داشت منو، حضرت فرشته رو، سیاره مشتری، هر چیزی که اون دوره بر بودش نگاه میکرد، فیلم برداری میکرد. یک دوربین بسیار بزرگ. دوربین لنزش جنسش از شیشه نبود، اینجوری من حس کردم. یه جنسی مثلا شاید مثل همین جنسی مثل چشم خودمون، اما نه شیشه‌ای، اینجوری حس کردم. لنزش بسیار بسیار بزرگ و تیره رنگ و سیاه و این دوربین داشت منو، حضرت فرشته رو و اون چیزایی که گفتم تو فضا بود داشت ردیابی میکرد. همینجوری که اومدم دیدم این لنز دوربین با چشمای من با همدیگه تداخل پیدا کردن، یعنی تلاقی پیدا کردن، نگاه میکردن همدیگه رو. اون به من نگاه میکرد، منم به اون نگاه میکردم. اون داشت من رو ردیابی میکرد و من هم متوجه این دوربین شدم. یه دوربین کوچیکتر که سمت لنزش به سمت چپ داشت نگاه میکرد، یعنی سمت چپ داشت فیلم برداری میکرد. ولی این دوربین بزرگه که من میگم دوربین شماره 1 منو داشت نگاه میکرد، منو داشت ردیابی میکرد. این همون دوربینی بود که تو کره زمین وقتی که من افتاده بودم داشت فیلم برداری میکرد. من تازه اونجا فهمیدم که این دوربینیه که هم کره زمین هم اینجا میتونه ردیابی بکنه، میتونه فیلم برداری کنه، حتی میتونه صداها رو ضبط بکنه. هر صدایی که تولید میشد ضبط میکرد. هر صحنه‌ای که اونجا اتفاق میافتاد این دوربین داشت فیلم برداری میکرد. و یک لحظه احساس کردم یه موجودی پشت این دوربین وایساده، اما اون موجود نمیخواست من بدونم که اون کیه. مثل یک سایه‌ای من دیدم. حتی احساس کردم داره خودشو مخفی میکنه که من نبینمش اینو. یعنی هر چی بود نمیخواستم من بدونم، سر در بیارم که پشت این دوربین کیه. و من اون لحظه واقعا اونجا نتونستم درک بکنم. و بعد ما مسیرمون رو ادامه دادیم، رفتیم بالا. از مسیر سیاره مشتری که ما در اومدیم، باز چند تا سیاره دیگه یا یک اجرام سنگی دیگه من دیدم و ما مسیرمون رو ادامه دادیم. مسیر رو خیلی ما رفتیم بالا. این سفر ماورایی من خیلی طولانی بود. دیگه از این مسیر سیارات، اجرام سنگی، چرخدنده، دوربین دیگه ما کلا خارج شدیم. یعنی به جایی داشتیم میرفتیم که دیگه دیدم تقریبا چیزی نیست. هرچی بود فضای تاریک بود. ستاره های آسمون زینت بخش این قسمت تیره فضا بودن. فضا خیلی بزرگه، فضا خیلی تهی و بزرگه و این ستاره ها هستن که میان زینت میبخشن
نور میدن به این فضا، وگرنه بیس فضا رو من سیاه دیدم. یعنی اون چیزی که من دیدم بیس فضا و این عمق فضا رو من حس کردم و این رنگ سیاه رو میدیدم. فقط از دور ستاره هایی بودن که چشمک میزدن به ما و ما این مسیر رو از سمت راست این فضا ما حرکت میکردیم، این جایی که ما میرفتیم، و به صورت نه اینجوری مستقیم، به صورت این شکلی ما میرفتیم این فضا رو. اونقدر از این فضا ما حرکت کردیم به سمت بالا و رفتیم. سوخت این سفینه حضرت فرشته اصلا تمام نمیشد. من نمیدونم سوختش چی بود. شاید سوخت مثلا نمیدونم، شاید مثلا سوخت هسته‌ای، اینجوری بتونم بگم. و این سوخت تمومی نداشت. از لحظه‌ای که ما وارد این سفینه شده بودیم، یعنی حضرت فرشته شروع کرده بودن این وسیله رو راه انداختن، تا جایی که داشتیم رفتیم همینجوری در حال ادامه دادن بودن. من نگاه کردم دیدم که نوری که توی اون منطقه اونجا رو خیلی خیلی روشن میکنه چند تا چیز بود. یکی این که وجود حضرت فرشته بود، بالاش خیلی نور داشت. اصلا بالاش انگار مثل یک پروژکتور خیلی خیلی قوی عمل میکرد. خود بالهای حضرت فرشته، خود وجودشون. و بعد دیدم که این وسیله که ایشون سوار هستن مثلا سفینه، مثل موشک، یه چیزایی مثل پنل‌های خورشیدی روی این سطح پوشونده بود. بازم میگم پنل خورشیدی شاید الان داره مقدار برای ما جا میفته، ولی من اینو مثلا اون سال که دیدم اینجوری دیدم. چراغ‌های بزرگی که نورانیه و کل سیاره و کل اون سفینه رو کل سفینه رو روشن کرده بود. و بعد هم وجود خود من هم نورانی بودم. من خودم یک موجود نورانی بودم. نورم به شدت زیادی اینها نبود، ولی خود من هم نور داشتم. ترکیب ما یک نور فوق‌العاده‌ای توی فضا ایجاد می‌کرد. اون فضای سیاه خالی مثلا تهی و ما داریم حرکت می‌کنیم و اون ستارگانی که مثلا یه مسافت دوری رو از ما داشتن، خیلی هم به ما نزدیک نبودن. و گفتم حضرت فرشته از سمت راست، من اینجوری می‌دیدم، با یه نظمی از سمت راست داشتن حرکت می‌کردن. و فضا خیلی طولانی بود. نمیگم خسته شده بودم، نه، ولی احساس کردم این جایی که ما داریم میریم خیلی طولانیه. یعنی ما نمیرسیدیم. یعنی من سیارات رو دیدم، اینا رو یکی یکی طی کردیم، دیگه از مدارشون خارج شده بودیم. دیگه من هیچ سیاره نمیدیدم، من هیچ جرم سنگی نمیدیدم، چیز که به این شکل دیگه نمیدیدم. فقط فضا بود و فضا. و ما داشتیم همجوری میرفتیم بالاتر. حضرت فرشته سرعتشون خیلی بالا بود. یه کلاهخود مخصوص خودشون سرشون بود. بعد این کلاهخودی که داشتن، روی کلاهخودشون یه دونه کد، یه دونه اسم، یه دونه رمز اینجا حک کرده بودن. من اونجایی که حس کردم فهمیدم ظاهرا اسمشون بود یا کدشون بود، چون میدونید هر اسمی یه کدی داره دیگه بر خودش. تو عالم بالا، در عالم کائنات، اسمها تمام کد داره. و ایشون یه کدی اینجا روی کلاهشون بود که انگار اونو با اون کد میشناختن در فضا. مثلا نیازی نبود که بگه من کیم، این کدو که میدیدن قشنگ مشخص بود که این صاحب این کد کیه. روی کلاهشون حک شده بود. کلاه ایشون و لباسایی که تنشون بود یا اون اندام ظاهری ایشون حکایت از این داشت. اینجوری حس کردم که ایشون از باستان انگار اومدن، یعنی خیلی قدمت داشتن این حضرت فرشته. و حتی اینجوری فهمیدم که فرشته‌ای هستن که این راهو خیلی رفتن آمدن. اصلا انگار مأمور این بودن. پست سازمانیشون انگار همین بود که روحی رو مثل منو مثلا از این فضا برن، از این فضایی که پر از به اصطلاح اجرام سنگی و اینطور چیزاست، شاید هم پر از مخاطره، که ایشون اومدن. مثلا اون جایی که ما می‌خواستیم توی اون میدونی که قرار گرفته بودیم خیلی اجرام سنگی بود که گفتم صف کشیده بودن اینجوری قشنگ ما از لابلای اون داشتیم رد می‌شدیم. یعنی حضرت فرشته مثل خلبان ماهری از لابلای این داشت اینو عبور میداد، منو داشت عبور میداد و نمی‌ترسیدم. خیلی بلد راه بود، خیلی مشخص بود که این کار رو انجام داده، قبلا هم مشخص بود انجام داده، ناشی نبود و هیچ ترس و واهمه‌ای هم از این موضوع نداشت. ولی با این حال ما خیلی رفتیم بالا.
یعنی هر چقدر که میرفتیم نزدیک نمیشد، یعنی نمیرسیدیم به این خونه ای که قرار بود برسیم. و بعد همین مسیر که داشتیم ادامه میدادیم، من یه دفعه دیدم که کلاهخودشون آنتن داشتن، یه آنتن مخصوص یه کلاهشون بود و حرکت میکرد. چون وقتی ما خواستیم حرکت بکنیم، من حرکتشون رو دیدم، یه کلاهشون اون آنتن حرکت کرد، ولی نه صدای چیزی تولید نکرد اون که ما حرکت کردیم. ولی من یه دفعه دیدم یه به یه منطقه بسیار بزرگی که رنگ سیاه داشت. یعنی شما فکر کنید که دارید میرید توی نگاه میکنید، یه دفعه یه چیزی مثل دایره سیاه جلو چشتون ظاهر بشه. من یه چیزی دیدم، اونقدر این بزرگ بود، اونقدر سیاه بود که اصلا سیاهی در پیش این اصلا من نمیتونم بگم که چقدر سیاه بود. نه نوری داشت، نه رنگ چیزی، نه هیچ نوری نداشت. چون ما جایی که حرکت میکردیم ستاره ها نورانی کرده بودن بالا سر ما رو. درسته میگم بیس آسمون تیره بود رنگش، اما ستاره ها خیلی روشن کرده بودن. دور تا دور ما پر از ستاره بود و اینا باعث میشد که اون مسیر بازم روشن بشه. ولی این منطقه‌ای که میگم اصلا هیچ ستاره توش نبود، اطرافش هم نبود، یه جای بسیار سیاه و ما داریم نزدیک اون میشیم. و بعد من حس کردم یه تغییراتی داره انجام میشه، چون حس کردم که این کلاهشون که گفتم آنتن داره، دیدم تون داره میچرخه و یه مکس کوچولی انگار حضرت فرشته کردن و باز دوباره حرکت کردن. از خودم پرسیدم چرا مکس کردن؟ چون ما داشتیم میرفتیم دیگه، هیچ مشکلی هم که نبود. آیا مشکلی پیش اومده؟ اینجوری از خودم داشتم سوال میکردم. چون ایشون به من گفتن که هیچ سوالی نپرس، من مجبور بودم سوالای خودم جواب بدم. فکر میکردم سوال برام پیش میومد، ولی یه جوری بودش که خودم هم میتونستم بگیرم جوابم رو. گفتم مشکلی یعنی پیش اومده؟ و بعد دیدم ما به سمت این دایره سیاه داریم کشیده میشیم. من اینو خودم قشنگ حس کردم یه چیزی داریم ما کشیده میشیم به سمت این دایره سیاه. و بعد همینطور که نزدیک میشدیم دیدم که اون آنتن حضرت فرشته با شدت بیشتر شروع کرد به چرخیدن. یه دفعه‌ای که نزدیکتر شدیم دیدم که یه موقعیت خاصی رو من دیدم، انگار یک جهان و یک سیاره دیگه ای رو دیدم. یه چیزی که دیدم به صورت قرمز و سیاه از اون دور داره، ما به سمت اون ناحیه داریم میریم و هر چقدر که بیشتر سمت اون کشیده می شدیم، از اون منطقه دیدم صدای آژیر خطر می اومد. بسیار رعب‌آور بود این صدا، یعنی واقعا بسیار رعب‌آور. نمیدونم این فرض کنید که مثلا تو منطقه که زمان جنگ آژیر خطری بزنن، خب شما اینو هزاران برابر کن تو ذهنت، ببین چقدر رعب‌آور این صدا. یعنی انگار حس می‌کردم همه جا داره این صدا میلرزونه. من حس کردم که داریم به یه مرزی، به یه جایی داریم نزدیک میشیم و اونا به ما میگفتن نزدیک نشید. یعنی من با تمام وجودم اینو فهمیدم و بعد با خودم گفتم ما داریم به منطقه خطر وارد میشیم. حضرت فرشته هم که داره نزدیک میشه به اونجا. من اینو یعنی حس کردم. اونجا بود که من خیلی رعب اومد سراغم. یاد حرف حضرت فرشته که اولش گفت چیزایی که میبینی نترس، هیچی نپرس. و بعد وقتی میترسیدم این فیبر رو خودشون اینجوری تکون میدادن و اینو که تکون میدادن دقیقاً به من میگفتن که نترس، جات امنه. ولی اونجا من به شدت ترسیدم، یعنی واقعا خیلی ترسیدم از این صدا، خیلی ترسیدم. نگاه کردم اونم دیدم، حس کردم یه چیزی مثل آتیش، یه گلوله آتیش از اون دور ما داریم به سمت اون داریم میریم و حضرت فرشته با همون سرعت که داره میره مقدار سرعتش رو فقط کم کرد. این کلاه خود ایشون، این آنتن روی کلاه خودشون، یعنی دیگه به شدت شروع کرده بود به اینجوری دیگه میچرخید با چرخش زیاد و صدای مثل جرقه های، چجوری بگم، مثل اینکه صدای جرقه های خیلی بلند رو داشت تولید میکرد کلاه ایشون. ولی اون آژیری که میشنیدم از اون روبرو میمد، یعنی از اون بالا، اون قسمتی گفتم قسمت قرمز و سیاه دیدم، اون از اونجا میومد. من اونجا واقعا
احساس بدی بهم دست داد، احساس رعب بهم دست داد. خودم رو آماده کرده بودم برای اون خونه‌ای که داریم میریم، ولی این مسیری که داشتیم میرفتیم با خودم همش فکر میکردم، گفتم خدایا اینجا کجاست؟ اینجا چیه ما داریم میریم و اونا نمیذارن و اونا اصلا به ما اجازه نمیدادن. آژیر که میکشید من میفهمیدم میگه اینجا منطقه خطر، وارد نشید، نزدیک نشید به ما میگفت و عجیب بود برام. و یه مقدار ما در اون فضایی که گفتم داشتیم به سمتش میرفتیم، یه دفعه دیدم حضرت فرشته مکسی کرد، یه مکس کوچولو، سرعتشو کم کرد، بعد تغییر زاویه داد. یعنی اون جایی که داشتیم میرفتیم تغییر زاویه داد، به سمت چپ تغییر زاویه داد. یعنی از اون منطقه که داشتیم میرفتیم ما وارد اونجا نشدیم و من یک لحظه احساس کردم که احساس راحتی کردم. بعد اونجا با خودم فکر میکردم، میگفتم که اینجا کجاست؟ چقدر منو به هم ریخت، اونقدر من به هم ریخته بودم، حس خیلی بدی بهم دست داده بود. منی که خودم آماده این خونه کرده بودم، اینجا الان حس خیلی بدی داشتم. حس این که خدای من چه اتفاق اونجا میخواد بیفته. مثلا حتی حس میکردم مگه قراره اونجا بریم ما؟ آخه چیزی که من دیدم یه چیز دیگه بود، میدونی همش اینجوری داشتم و تمام اینا رو حضرت فرشته میفهمید. و بعد این کابل رو اینجوری تکون میداد، میگفت نگران نباش، نگران نباش، به من اعتماد کن. اینو که تکون میداد به من میگفت یعنی به من اعتماد کن، جات امنه، هیچ مشکلی پیش نمیاد. اینجوری میخواست بگه، میگه تو لحظه‌ای که پیش من هستی، تو اصلا هستی چی، نگران نباش، تو من هستم، قصه نخور. انگار اینجوری داره به من میگه. و بعد ما پیچیدیم به سمت چپ. وقتی که پیچیدیم سمت چپ، من یه دفعه دیدم در یک فضای هر دوی ما قرار گرفتیم، به قدری دود وحشتناک توی اون منطقه بود. یعنی اونجا جایی بودش که ازش دود میومد بیرون و این دود کل فضا رو گرفته بود. یک لحظه با خودم گفتم خب اگر حضرت فرشته نبود اینجا، من مثلا میخواستم چیکار کنم؟ با خودم این رو با خودم صحبت میکردم، میگم من چون حالت خیلی روبی بهم دست داده بود، انگار اصلا از این فضا من خوشم نیامده بود، خودم مثلا انگار آماده اینجا نیستم و میدونستم که اونها به ما میگن وارد نشید و حتی میدونستم که اسم ما توی اون لیست نیست، ما نباید اصلا اونجا وارد بشیم. ولی وقتی که اومدیم تغییر مسیر که دادیم به سمت چپ، من دیدم اون منطقه پر از دوده، دود وحشتناکی. حتی حس میکردم اون چشمای عجیب غریب من جایی رو نمیبینه و این حضرت فرشته بود که داشت وسیله رو میبرد جلو. یعنی اگه مثلا فرض کن من روح اونجا میذاشتم، من نمیتونستم مسیر رو پیدا کنم. اینجوری میخوام بگم این راهنمای من بود که منو داشت میبرد و میگفت قصه نخور، نگران نباش، من از اینجا هم تو رو ردت میکنم. و ما از اون منطقه، اما اونجا که رسید سرعتشو خیلی کم کرد، برخلاف اون که با سرعت خیلی زیادی می اومدیم، الان من دیدم سرعتش رو کم کرده بود، با احتیاط این منطقه رو داشت میرفت جلو. اینو من حس کردم و خیلی بیشتر حواسش به من شد. مثلا من وقتی میترسیدم چیکار میکردم؟ خودم کوچولوتر میکردم، خودم کوچیکتر میکردم که زیر بالش بیشتر جا بشم و اونجا جایی بودش که خیلی ترسیده بودم و خودم رو همینجوری فشرده میکردم، کوچیک میکردم که زیر بالش جمع بشن، احساس امنیت بکنم. یا حتی مثلا انگار که از این وحشت یه جوری به من بگه که نه اصلا هیچ وحشتی هم نداشته باش، من که بهت گفتم که نترس، من که بهت گفتم نترس، الان هم هیچ اتفاقی پیش نمیاد، تا پیش من هستی امنی. به هر حال سرعتشو کم کرد و ما از این مسیر خارج شدیم. از این مسیر که خارج شدیم انگار دیگه به خونمون داریم نزدیک میشیم، انگار مثلا من بگم آخش راحت شدم، مثلا چقدر خوب، مثلا داریم میریم سمت اینو قشنگ اینو فهمیدم. وای چه مسیر، مثلا مسیر چرا اینجوری بود، سخت بود این قسمت، مثلا اینجوری داشتم پیش خودم فکر میکردم، با خودم فکر میکردم اگه حضرت فرشته نبود چیکار میخواستم بکنم. و بعد دیدم که با امنیت کامل این مسیر رو طی کردیم و اومدیم به سمتی که اون خونه رو به من نشون داده بودن. این همه ما مسیر اومدیم برسیم به اون خونه، یعنی مسیر بسیار طولانی ما اومده بودیم که برسیم به خونمون. بعد یه دفعه دیدم یه مسیری که رفتیم
یه دفعه دیدم در یک مکان و در یک عالم دیگه ما قرار گرفتیم. میگم ببینید چیزهایی که من میدیدم هر کدوم از اینا فضایی بود. مثلا شاید من بخوام ساده بگم، انگار هر کدوم از اینا یک کره رو شما در نظر بگیرید، داخل این کره، داخل این سیاره یه موضوعی برات اتفاق میافتاد، بعد اینو که میدیدی یه چیزی در موازات اون باز دوباره برای شما اتفاق میافتاد، میدیدی اینو که میدیدی اینم میدیدی، اینم میدیدی، اون یکی شماره 3 رو میدیدی، 4 رو میدیدی، 5 رو میدیدی. بعد من توی این منطقه وقتی که قرار گرفتم دیدم که حضرت فرشته گفت که داریم به خونه نزدیک میشیم و من از این موضوع بسیار خوشحال شدم. و بعد حضرت فرشته احساس کردم که یه مقدار میخواد به من تخفیف بده دیگه، بگه که دیگه همه چیز اوکیه، همه چیز خوبه، امن امانه، نترس. این سیم و این کابل رو یه خورده میخوام از گردنت باز کنم که تو آزادتر باشی، بیشتر بتونی خودت بپری. یعنی اینقدر اینجا امنه، اصلا تو نگران نباش. این فضا با جایی دیگه فرق میکنه. منو برد در یک فضای کاملا امن. دیگه من اینو حس کردم. مثلا گفتم مثلا دیگه خب احساس راحتی بهم دست داد اون لحظه. و بعد حضرت فرشته که یه دفعه به من گفتش که اینجا باید بایستیم. برام سوال پیش اومد، ولی سوال نمیپرسیدم، برای خودم سوال پیش اومد چون گفته بود سوال نپرس. بعد گفتم که خب دیگه به خونمون نزدیکی. منو از این کابل رو باز کرد از گردنم، گفت اینجا راحت باش و برگشت به من گفتش که منو صدا کردن. حضرت فرشته منو احضار کردن، گفت منو صدا کردن، من باید بایستم، انگار باید منتظر فرمان جدید باشم. حضرت فرشته گفت. بعد در فضایی که قرار گرفته بودم دقیقاً موقعیت هم اینجوری بود. من به اصطلاح از اون سیم رها شده بودم که دور گردنم بود، باز کردن و من در همون فضا شروع کردم به پرواز خودم به صورت تکی. حضرت فرشته گفت منو به اصطلاح احضار کردن، منو صدا کردن، یه چنین چیزی به من گفتن یه جایی با من کاری دارن، شما اینجا وایسا منتظر بمون، من هم باید برم ببینم که با من چیکار دارن. انگار ایشون رو از یک اتاقی، از یک جایی انگار احضار کرده باشه، انگار اونجا یه اتاقی یا یه سالونی، مکانی داره ما رو مدیریت میکنه، داره مثلا اونجا رو داره، منطقه رو داره فرماندهی میکنه، مدیریت میکنه، یه مدیریت هوشمند. بعد که اونجایی که من وایساده بودم نگاه کردم، دیدم چقدر اینجا قشنگه. دیدم یه دونه تونلی که خیلی طولانی نبود داخلش، اینجوری من دیدم مثلا مسافت زیادی داخل تونل نبود، دیوارهاش تقریبا تیره بود، رنگش سیاه بود، انگار دوده گرفته بود، سنگ‌های برجسته‌ای داشت، انگار دوده گرفته بود دیوارهاش. میگم خیلی هم راه زیادی نمونده. بعد نگاه کردم دیدم یه جای بسیار روشن که درخت و شاخه‌های درخت رو دیدم بالا دارن تکون میخورن. یعنی بالای اون تونلی که من نگاه کردم خیلی روشنه، بالا خیلی روشن بود. همونجوری که نگاه میکردم یه دفعه دیدم که داخل اون قسمتی که من دارم میبینم، اون درختایی که من دارم میبینم، یه چند نفری رو من دیدم. حس کردم یکی از اون نفرات عموی کوچیک من هستن که فوت کرده بودن. یکی دیگه حس کردم که پدر بزرگم هستن. بعد دیدم این عمو کوچیکم، یعنی قشنگ این حس بهم دست داد که این عموی منه، اینم پدر بزرگ منه. اومده بودن به استقبال من، اینا خبردار شده بودن، اومده بودن استقبال من. به اینا گفته بودن که مثلا من دارم میام و اینا خوشحال بودن از این موضوع. توی اون باغه داشتن قدم میزدن. بعد عمو میرفت یک کسای دیگر رو خبر میکرد، میومدن اونجا که مثلا من دارم میام و پدر بزرگم بی صبرانه همجوری داشت قدم میزد، دستش هم از پشت زده بود، گره زده بود و داشت این موضوع رو پیگیری میکرد که مثلا من چرا نمیرسم. اینجوری که حس کردم یه جلسه اینو بر من گذاشتن، یه جلسه دور همی، مثلا من باید برم اونجا سریع. و جالب اون لحظه احساس کردم که من عجله دارم، باید سریع برم اونجا.
و بعد شوق این موضوع منو خیلی تهییج میکرد. از اون برم که اون خونه رو دیده بودم، خونه خودم رو دیده بودم، اون فضا رو دیده بودم، دلم میخواست، شوق داشتم برسم. حالا دیدم اقوامم هم اومدن دنبالم و بعد این باز شوق منو بیشتر کرد. این که برم مثلا پیش عموم، این که برم پیش پدر بزرگم، این که جلسه برای من گذاشتن، چقدر خوب، چقدر لذت بخش. اون باغو داشتم نگاه میکردم، همینجور زل زده بودم داشتم نگاه میکردم و لذت میبردم. یه دفعه به خودم اومدم گفتم حضرت فرشته پس کجاست؟ پس چرا نمیاد؟ راهی نمونده که اونور که به اصطلاح خونمونه که من، چرا پس نمیان ایشون منو ببرن؟ بعد پرواز کردم خودم، رفتم دیدم که حضرت فرشته یه جای وایستادن دارن با یک موجودی، با یه شخصی انگار دارن صحبت میکنن. بعد نگاه کردم از این دور که سمت حضرت فرشته اومدم نزدیک بشم، نگاه کردم دیدم که دست پدرم، دست راست پدرم، دست شخصی روی دوش حضرت فرشته است. من یه دستی دیدم، یعنی یه دست بزرگی رو دیدم و بقیهش رو به صورت پرده‌ای می دیدم. این دست رو دیدم روی شونه حضرت فرشته است و اینجوری داره التماس میکنه. یه دفعه‌ای صاحب این دست رو شناختم، پدرم بود و دیدم داره با حضرت فرشته صحبت میکنه، ولی صحبت از ناحیه التماس کردن، مثلا اینجوری ملتمسانه داره صحبت میکنه. انگار مثلا من اول حرفشون نرسیدم یا اول حرفشون رو نشنیدم، جایی که رسیدم بعد دیدم که این دست پدرم با حالت التماس، بعد برگشت حتی گفتش که بعد پدرم با آذری صحبت میکرد با حضرت فرشته، باز با روش تلپاتی، ولی من خودم فارسی صحبت میکردم با حضرت فرشته. و بعد دیدم که پدرم با التماس میگه که دقیقاً این کلمه یادمه، با التماس میگفت برادر دختر منو نبر، التماس میکرد. و من این جمله رو که شنیدم انگار تمام عالم، غم عالم اومد سراغم. اون لحظه التماس پدر رو که شنیدم برگشتم گفتم خدایا نکنه پدرم اومده منو برگردونه. دقیقاً این رو من با خودم گفتم خدایا نکنه پدرم اومده منو برگردونه خونه. و دیدم پدرم داره التماس میکنه و دستوردار نبود. 2-3 مرتبه تکرار کرد و بال فرشته رو گرفته بود، دستشو گذاشته بود روی شونه فرشته و ملتمسانه میگفت حضرت فرشته گفت ما راه زیادی اومدیم. پدرم برگشت گفت راه زیادی اومدی اما دخترمو نبر. و حتی برگشت گفت که دخترمو به من هدیه بده. منم با التماس، میدونم راه زیادی اومدی، دخترم رو به من هدیه بده. و پدر من زنده بود اون سال، در سال 68 پدر من هنوز در قید حیات بود. خودم خیلی غمگین شدم، برخلاف اون که انقدر امیدوار بودم. از اول سفر من خیلی امیدوار بودم، خیلی لذت می بردم، خیلی شاد بودم. شوق اون خونه، شوق اون فضا، شوق اون انواری که دیده بودم، شوق اون باغ، همه اینا واقعا من رو بسیار خوشحال میکرد. ولی اون لحظه دیگه دیدم التماس پدر رو وقتی شنیدم میخواستم پدرم این کار رو نکنه، یعنی التماس نکنه و نخواد که منو برگردونه. بعد یه دفعه دیدم حضرت فرشته تا دید من اومدم توی اون فضا قرار گرفتم، ایشون برگشتن گفتن یه چیزی از این کمربندشون، ایشون دیدم شبیه لوح در آوردن و دورش یه چیزی مثل کاب، مثل سیم که پیچیده بودن در آوردن. دیدم یه دونه صفحه مثل تبلت، دقیقا مثل تبلت. البته اولش مثل یک لوحی لوله کرده بودن، بازش کردن اما کاغذ نبود. دیدم یه چیز نورانی، صفحه نورانی با اون چیزی که گفتم شبیه دست بود، مثل تاج. شروع کردن، یه صفحه بزرگی دست ایشون بود و به پدر نشون دادن. من هم دیدم، یعنی یه جوری بودش من هم میتونستم ببینم. بعد نشون دادن گفتن نگاه کن، هیچ چیزی دیگه تو صفحش نیست، صفحش نگاه کن سفیده، رسالتش تموم شده، دختر دیگه برنامه نداره توی زمین، من باید ببرمش به خونش.
و پدرم همینجوری التماس میکرد. ایشون حضرت فرشته با مهربونی، با احترام زیاد با پدرم صحبت میکردن. اینکه پدرم خیلی التماس میکردن ایشون ناراحت نمیشدن، ملتمسانه صحبت میکردن ایشون ناراحت نمیشدن، با احترام و با ادب زیادی بهشون گفتن من کاری نیستم، نمیتونم دخترتو برگردونم، من فقط میتونم دخترتو ببرم به خونش. برنامهش این بود که بره به خونش، هیچ چیزی هم توی برنامهش نیست. و پدرم باز التماس کرد و نمیذاش اصلا حضرت فرشته بره جلو، یعنی دستشو گذاشته بود روشونی حضرت فرشته و بار حضرت فرشته رو التماس میکرد، میگفتش که دختر منو نبرید، همش هم تکرار میکرد. ولی این جمله خود منو خیلی منقلب کرد. وقتی برگشت گفت دختر منو به من هدیه بدید و حضرت فرشته برگشت گفت پس وایسیم تا فرمان جدید بیاد. فرمان جدید هر چی بشه من هم گوش میکنم، من هم تسلیم میشم، اما من نمیتونم کاری بکنم از خودم، من در اختیارم نیست که بتونم دخترتو بهت برگردونم. و بعد دیدم که پدرم در یک فضای دیگه‌ای باز شد، یک عالم دیگه‌ای باز شد. حتی اون جایی که من وایساده بودم نگاه میکردم، بالا سرم یک چیزی که تابوت من بود داشتن آماده میکردم، من اونو دیدم ولی پدرم دستبردار نبود. و بعد دیدم در یک فضایی پدرم قرار گرفت که پایین تر از اون جایی بود که ما وایساده بودیم رو به من نشون دادن. یک کره دیگه، یک عالم دیگه، یک جهان دیگر رو نشون دادن. نگاه کردم دیدم پدرم در یک صحنی داره قدم میزنه، در یک صحن مقدسی داره قدم میزنه، در صحنی مثل حرم اونجا داره قدم میزنه، با بی‌صبری تمام، با اضطراب تمام. این رو من کاملا حس میکردم، این اضطراب پدرم و این بی‌صبری پدرم و این ناراحتی پدرم رو حس میکردم. ولی من واقعا دلم نمیخواست که برگردم. و وقتی که دیدم پدرم اونجا قدم میزد، یه دفعه پدرم خوشحال شد، دوید سمت حضرت فرشته و باش ارتباط گرفت. برگشت گفت که فرمان جدید صادر شد، فرمان جدید صادر شد. و بعد دیدم یک چیزی، یک لوحی به پدرم دادن، کوچیکتر و بزرگتر اونو دادن به حضرت فرشته. و واقعا نمیخواستم اتفاق بیفته. من دقیقا فهمیدم چیه اون. تمام غم عالم اومد سراغ من و اون فرمان این بود که به پدرم برگشتن گفتن فرمان جدید برای بازگشت دخترته، میتونی دخترتو برگردونی. من الان دیگه باید دخترتو برگردونم به خونش تو کره زمین. وقتی که حضرت فرشته اینو گفت من بسیار غمگین شدم، بسیار غمگین شدم و ناراحت شدم. حتی خودم اونجا با اینکه به من گفته بودن سوال نپرس، برگشتم گفتم که اما من نمیخوام برگردم زمین، من دوست دارم برم به خونم. زمین جای خوبی نیست، من نمیخوام برگردم زمین. ولی گفتن فرمان جدید اینه، باید برگردی زمین و یه سری کارا رو اونجا انجام بدی. بعد پدرم از این موضوع خوشحال شد. حضرت فرشته منو بازم زد زیر بغلش، زیر بالش اینجوری بگم، و اون مسیر رو ما ادامه دادیم. این دفعه به سمت پایین اومدیم و بعد من گریه میکردم. یادمه توی مسیر خیلی گریه میکردم، خیلی اعتراض داشتم به این موضوع که من نمیخوام برگردم زمین. و ایشون منو دلداری میدادن، گفتن که برگرد زمین، یه سری کارا رو اونجا باید انجام بدی و مطمئن باش این دفعه ناراحت نباش، گریه نکن. من حتی گریه میکردم، من روح داشتم گریه میکردم، با تمام وجودم گریه میکردم. دلم نمیخواست فضای زمین یه بار دیگه تجربه بکنم. احساس غم داشتم، احساس حبس داشتم، احساس میکردم بازم توی قالب فشرده‌ای میخوام منو باز دوباره بندازن اون تو، دست پای منو ببندم باز دوباره منو بندازن اون تو. و تا لحظه‌ای که برسم زمین من اینا رو داد میزدم، گریه میکردم حتی تو اون فضا. حضرت فرشته ناراحت نمی‌شدم، فقط شروع کردم به دلداری من. و یادمه به من گفتن گریه نکن. این دفعه من وقتی که بیام سراغت، زمانی که دیگه میخوام تو رو ببرم به آسمون، بهت قول میدم بازگشتی نخواهی داشت.
و تنها چیزی که منو به خودم آورد، آرومم کرد، این جمله بود: شوق دیدار یک بار دیگه که اینکه یک روح بتونه باز دوباره آزاد بشه. فقط تنها چیزی که باعث شد که من یه خورده آرومتر بشم همین حرف بود. با امید بازگشت یک روح به عالم ماورا. و بعد ایشون منو آوردن تا رسیدیم کره زمین. من کره زمین از اون بالا دیدم. اصلا هم دلم نمیخواست برگردم، ولی برگشتیم و من هرچی نزدیکتر میشدم میدیدم که یه جایی که سیاهه داریم، به اونجا ما نزدیک میشیم. چون شب بود که من تصادف کرده بودم، شب بود. از اون عالم زیبا و از اون عالم درخشان، نورانی، سفید، روشن باز اومدم، برگشتم به زمین و دیدم که خب از اون بالا نگاه کردم، دیدم دیگه یه قالب سرد، زمخت، مثلا تیره، ولی مجبور آدم، مثلا انگار دست خدا آدم نیست برگشتش. و این کار روی برای تجربه گر سخت میکنه. مثلا آدم وقتی اینا رو نمیبینه راحت تر میتونه زندگی کنه. و بعد انگار نمیتونه طاقت بیاره، انگار بعض وقتا کم میاره. ولی خب تصمیمی بود که من دیگه اونجا هیچ قدرتی نداشتم برای این تصمیم، باید احترام میذاشتم. ظاهرا در عالم بالا از یک شاید معصومی، شاید کسی که قدرتش بیشتر از فرشته بود، صفحه رو برگردوند، یعنی چیزی که تمام شده بود برگردوند. و فکر میکنم پدرم خیلی توی این موضوع دخالت داشت. شاید دعای پدرم بود اون لحظه. خب اون لحظه من پیش پدرم نبودم، ولی عادتی که پدرم داشت بعد از ظهر قرآن میخوند. من اون روز حتی مادرم ختم انعام داشت صبح که من به اصطلاح تو خونه بودم، مادر ختم انعام داشت و پدرم هم بعد از ظهر قرآن میخوند. و شاید این برای پدرم سخت بود که یک بار دیگه یک دختر جوانش رو از دست بده. من برای نمیدونم چه عواملی و چه شرایطی دست به دستم دادن برای برگشت من. وقتی که حضرت فرشته از زمین، یادم حتی اومد داخل کره زمین، یعنی ما اومدیم داخل کره زمین و همینجور نزدیک می شدیم به اون منطقه‌ای که من تصادف کرده بودم. گفتم منطقه خانی‌آباد نو بودش و اونجا خیلی خیلی نزدیک شد به جسد من. و بعد من از اون بالا نگاه کردم، دیدم همچنان جسد من مثلا روی زمینه و همکارام همینطوری دور بر من میدویدن و حتی شنیدم بازم دارن بند خدا مثلا گریه میکردن، صدا میکردن. و حضرت فرشته این روح رو، یعنی منو، از زیر بغلشون در بردن، از زیر بالاشون در بردن و اینجوری پرت کردن سمت اون قالب، سمت اون کالبد، سمت اون جسد. و من افتادم توی اون قالب و صدای چفت شدن یه چیزی مثل درز، چفت در اومد. یعنی من باز قفل شدم به این قالب، من باز جفت شدم با این به اصطلاح جسد، با این کالبد که دارم. و بعد این چفت، صدای این چفت رو شنیدم، یعنی جسم و روح با هم دیگه چفت میشن، این روح رو چفتش میکنن، انگار یه چیزی قفلی هم بهش میزنن که یک زمانی محدودی باز دوباره اون جسم رو بتونه تحمل بکنه. و بعد هم که برگشتم زمین، بعد از اون حالت کما اومدم بیرون، از اون حالتی اومدم بیرون و بعد دیدم بنده خدا همکارام هم چقدر ناراحت بودن، چقدر از این موضوع
مثلا غمگین بودم و خیلی خیلی با اضطراب خیلی زیادی این موضوع براشون مثلا داشت هی اذیتشون میکرد. و بعد هم که دیگه اومدم و یک مسیر و یه زندگی برای خودم، شاید اون لحظه میگفتن تموم شده، ولی خب باز انگار زندگی ادامه داره و باید زندگی بکنیم و باید همچنان ببینیم که گوش به فرمان باشیم، ببینیم که چه مسیری و چه چیزی این بار بر ما رقم زدن. و خب خداوند رو شاکرم، من مادر شدم، مادر 2 بچه هستم. خداوند از نعمت مادر شدن من تونستم فیض ببرم و دیدم که همکارام چقدر دوست داشتم من مثلا به هوش بیام و چقدر بی‌صبرانه داشتن این موضوع رو به اصطلاح با اضطراب زیاد و با بی‌صبری تمام و با گریه از خدا انگار دعا میکردم و از خدا بازگشت منو میخواستم. و این به این صورت بود که زندگیم به یه شکل دیگه‌ای در زمین ادامه پیدا کرد. شاید این بار با یه مأموریت جدید، شاید یه خواست خدا بر این رقم خورد که چیزهای جدیدی در زندگیم یاد بگیرم و به کار ببرم. اما چیزی که باز هم میتونم بگم این آزادی روحه. وقتی که یک شخصی مثل من یا یه شخصی که تجربه گر هست آزادی روحش رو میبینه، واقعا زندگی براش سخت میشه. من حداقل از طرف خودم میتونم بگم وقتی یاد اون زمانهایی میفتی که آزاد هستی و چیزهایی رو میبینی که توی کره زمین نمیتونی ببینی، مثلا کره زمین رنگ رو میبینیم و رنگ انگار غلیظه، انگار میشینه یه جایی، انگار حرکت نداره، ولی من اونجا میدیدم رنگ ها انگار جاری هن، رنگ ها انگار زندن، این ورور میدوئن، شادن. هر چیزی که من میدیدم شادی بود توی اون مسیری که دیدم. وقتی که من متولد شدم از اون قالب اومدم بیرون، همه چیز برای من زیبا بود، همه چیز برای من یگانگی بود، همه چیز برای من نشاط بود. من در این سفرم ملودی که از این ذرات دیدم، جریان جاری شدنی که در این دیدم، الانم بعض وقتا که میخوام آرامش بگیرم چشمامو میبندم، اون نور رو حس میکنم، ذرات نور رو حس میکنم، یه چند دقیقه با خودم که خلوت میکنم اونا رو میبینم، اونا بازم به من آرامش میدن. و من اینجوری خیلی وقتا میتونم بعضی از چیزها رو مدیریت بکنم، اما بعضی وقتا انگار واقعا آدم میخواد پر بکشه بازم بره و آدم به امید روزی زنده است که بتونه باز اون فضا رو ببینه و لمس بکنه، حس بکنه و باز بتونه با اونها زندگی بکنه. امیدوارم که نقطه نظراتی که با شما عزیزان در میان گذاشتم مفید حال شما باشه و انشالله که خداوند همه ما را لیاقت این رو بده که یک روزی در فضای بسیار زیبای خداوند به پرواز در بیاییم، با ستارگان چشمک زنش بتونیم زینت بخش حیات خودمون و حیات دیگران باشیم. همه شما عزیزان رو به خدا میسپارم. ممنون از شما.